امشب هم در سواحل شرقی خزر، شمال شرق و مناطقی از شرق و مرکز کشورمون تداوم پیدا میکنه و چهارشنبه در مناطقی از شمال شرق و شرق سواحل دریای خزر افزایش ابر و بارش باران خواهیم داشت. گاهی هم رعد و برق و وزش باد در این مناطق شدید خواهد شد. وزش باد در 2 روز آینده در نیمه شرقی، جنوب غرب، بخشایی از جنوب، مرکز و دامنه‌های جنوبی البرز خواهیم داشت. ضمناً فردا تشکیل توده گرم